دوستان امروز قراره بریم باغ جهان نما رو ببینیم. باغ جهان نما قدیمی ترین باغ شهر شیرازه که قدمتش به قبل از قرن 8 برمیگرده. باغ جهان نما فوق العاده زیبا بود، ولی متاسفانه بعد از انقراض سلسله صفوی به خاطر ناامنی ویران میشه، ولی در دوران کریم خان زند مرمت روی اون انجام میشه. تو باغ جهان نما میتونید درخت‌های تنومند و کهنی مثل سرو و نارنج و همچنین گل‌های زیبایی مثل بنفشه و داوودی رو ببینید و لذت ببرید. همچنین آثار باقی مانده از دوره‌های مختلف رو تو موزه جهان نما میتونید مشاهده کنید. باغ جهان نما نزدیک آرامگاه حافظ هست.